انه لقرآن کریم فی کتاب مکنون، این قرآن کریمه در یک کتاب مکنون، لا یمسه الا المطهرون، که این قرآن کریم را مس نمی کند مگر آن کسانی که مطهر باشند. کسانی که مطهر باشند، نگفت کسانی که متطهر باشند، بلکه فرمود کسانی که مطهر باشند. بله، فیه رجال یحبون ان یتطهروا، همه ما و شما وظیفه ما اینه که خود ما را پاک بکنیم، خودمان را از رجس گناه پاک بکنیم، توبه کنیم، انابه بکنیم. اما ما و شما این نیستیم که مطهر باشیم. مطهر یعنی اون که پاکیزه شده، خودشان را پاکیزه نکردن، به سعی و تلاش خودشان نبوده، کسی دیگر اونها را در اول خلقت، آن کسی که خالق زمین و آسمان هست، در اصل خلقت اونها را پاک و پاکیزه، مبرهه از گناه، مبرهه از عیوب، از هرچه نقص باشه، اونها را پاک و پاکیزه، منزه و مبرهه از اونها آفریده، در اصل خلقت پاک باشن. خب لا یمسه الا المطهرون، اصلا این قرآن کریم مقام باطن آن، مقام نورانیت آن، اسرار آن، تعویل آن را کسی اصلا مس نمی کند مگر این که معصوم باشد، مطهر باشد، در او هیچ گناهی راه نداشته باشد، هیچ عیبی راه نداشته باشد، خطا، نسیان، ظلم در او راه نداشته باشد. خب وقتی که امیرالمؤمنین علیه السلام نه تنها قرآن را مس کرده، بلکه و تعیها اذن واعیه، بلکه سینه او مخزن تمام قرآن کریم هست، وجود نازنین او حامل تمام خزائن قرآن کریم هست، او که باید مطهر بودن او فوق هر تطهیر هر مطهر دیگر باشد، طهارت او، عصمت او فوق طهارت هر معصوم و هر مطهر دیگری باشد. آن کسی که درباره قرآن فرمود و یقول الذین کفروا لست مرسلا قل کفا بالله شهیدا بینی و بینکم و من عنده علم الکتاب، نزد او علم الکتاب در این آیه مبارکه فرمود نه تنها نزد او علم الکتاب، اصلا او خودش ظرف تمام علوم و اسرار و بواطن، و نه تنها قرآن کریم دانستنی است که حالا بیان خواهم کرد در مقام ولایت تکوینی، بلکه قرآن کریم قدرت، توانایی هست. تمام اینها در وجود امیرالمؤمنین علیه السلام. پس او باید از هر مطهری پاکیزه تر باشد، چون مس کردن عصمت میخواد. همین که باید انسان به باطن قرآن راه پیدا بکنه عصمت میخواد، حالا او که باطن قرآن اصلا ظرف باطن قرآن کریم است، او باید طهارت او فوق طهارت بقیه معصومین باشد. و تعیها اذن واعیه، همین یک آیه نکته را که ما ثابت کردیم، عصمت را وقتی که ثابت کردیم از این دو آیه مبارکه درباره امیرالمؤمنین علیه السلام، دیگر ثابت میشد عصمت یعنی چی دوستان عزیز؟ عصمت یعنی هیچ گناهی در او راه ندارد، هیچ خطا، هیچ فراموشی، هیچ عیبی، هیچ، خدمت شما عرض بکنم، چیزی که منافات با مروت، با مردانگی، با عیب، با صلاح در جامعه داشته باشد در او راه ندارد. همه امور او درسته، همه کارها، همه شؤون او درست هست و صلاح هست و عین ثواب هست، عین حکمت هست، عین رضای پروردگار عالم هست. وقتی این ثابت شد دوستان عزیز، طبعا خیلی از مقامات برای امیرالمؤمنین علیه السلام ثابت میشه. همین عصمت که ثابت شد، ثابت میشه که در هر فعل خود درست بوده، در هر کار خود درست بوده، در هر نشست و برخاست خود درست بوده، هیچ کسی حق اعتراض بر اون ندارد. کسی را که خداوند متعال مطهر بیان فرموده، کسی را که خداوند متعال بر تمام کارهای او مهر عصمت زده و مهر صحت زده، کسی حق اعتراض ندارد، هر عملی انجام بدهد. الحسن و الحسین امامان قاما او قعدا، پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که دو فرزند من، دو گل بستان وجود من، امام مجتبی و امام سید الشهدا صلوات الله علیهما، اینها امام هستند، ولو قیام بکنن، ولو قعود بکنن، ولو در جنگ باشن، ولو در صلح باشن، در هر حال این اطمینان و این ثقه پیغمبر اکرم از تمام افعال امام حسن و امام حسین صلوات الله علیهما به خاطر اینه که پیغمبر میداند که خدا اینها را عصمت عنایت کرده، هر کار اینها بکنن درسته، چه قیام بکنن و بجنگن، چه قعود بکنن، چه سکوت بکنن، چه خانه نشین باشن، چه در حال سلم باشن، چه در حال حرب باشن، هر فعل و هر حرف و هر سکون و هر سکنت و هر حرکت اینها عین رضای پروردگار عالمه، چون خداوند متعال به اینها عصمت عنایت فرموده. اینجا هم وقتی این معنا ثابت شد که اینها
معصوم هستن دیگر کسی حق اعتراض نداره. حالا یک وقتی من حکمت فعل امام علیه السلام را فهمیدم که امام علیه السلام در فلان جا فلان کلام را فرمودن، در فلان جا فلان شخص را به جهنم واصل فرمودن، در فلان جا شمشیر کشیدن، در فلان جا شمشیر نکشیدن. حالا من وجه حکمتش را، فایدهش را یک وقتی فهمیدم، خب الحمدلله میفهم. حالا یک وقتی نفهمیدم، باز هم چون خداوند متعال تصحیح فرموده، عصمت او را بیان فرموده، باز هم در وجود من کوچکترین شک و شبهه‌ای نیست، چون من اطمینان دارم من یسلموا تسلیما فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت و یسلموا تسلیما. انسان تسلیم محض در برابرش باشه که حرف ولا من وجه حکمتش برای من واضح نباشه، باز هم فعل او درسته. خیلی از امور در اینجا واضح و روشن میشه، از جمله حق امامت امیرالمؤمنین علیه السلام که اگر ما عصمت را ثابت کردیم، بارها گفتم عصمت با امامت لازم و ملزومن، هیچ جدایی نداره. ببینید دوستان عزیز، هر کسی در دنیا اگر برای شما ثابت شد از کلام پیغمبر، از قرآن کریم که این شخص معصومه، یعنی هر کلامی که بگوید درسته، هر کلامی در خواب در بیداری هر کلامی بگوید درسته و هر سکوتی که هم بکند باز هم درسته، رضای پروردگار عالمه. هر امری که بکند حرف خداوند متعال و هر نهی که بکند به خاطر اینه که خدا حرام قرار داده. در هر امری که اشاره بکند عین حقیقته، قیام بکند حکم خدا قیام کردنه، سقوط بکند حکم خدا بر اینه که نباید قیام بکند. وقتی این برای شما ثابت شد، خب عقل حکم میکنه که دستت را به دامن او بزن، از او پیروی بکن، چون او تو را مستقیم با ضمانت پروردگار عالم و با ضمانت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به بهشت میبرد. و تا وقتی که بر راه او هستی، از او اطاعت میکنی، با او هستی، حرف او را میشنوی، دیگر هیچ غم و غصه ای نداری، هیچ حزن اندوهی نداری، هیچ تشویشی نداری. اینه که عصمت ملازمه با امامت. وقتی کسی که معصوم شد، یعنی هر حرف او حکم خدا هست، دیگر همه عالم باید حرف او را بشنوند، چون حرف او حرف خدا هست. لذا پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم معصوم بودند. اون کسی که جانشینش باشه باید معصوم باشه. و ما میدانیم کسی از مخالفین ادعا نکردند که غاصبین حق امیرالمؤمنین علیه السلام معصوم بودند، بلکه ما شنایع اعمال اونها و قبایح افعال اونها و ظلمهای اونها و ستمهای اونها و کارهای اونها که فسق صریح هست و فجور هست، همه اونها رو ما میدانیم، در عالم مشهوره، در بین تواریخ معروفه، متواترا نقل شده، غیر قابل انکاره. لذا وقتی که معصوم در جامعه باشد، وقتی کسی که عصمت همچنانه ای داشته باشد که خدا او را متحر قرار داده، انت منی به منزلت هارون من موسی، حضرت هارون علیه السلام عصمت داشت. عصمت هارون نسبت به موسی، بله، موسی مثلا چقدر عصمت داشت، هارون به خاطر خلافت او، جانشینی و شراکت امر او عصمت دارد. خب پیغمبر اکرم عصمتش هزاران مرتبه از عصمت موسی بالاتره، پس عصمت امیرالمؤمنین علیه السلام هزاران مرتبه از عصمت هارون بلندتره. چون که نگفت که شما مانند هارون هستین، فرمود نسبت بین من و تو همان نسبت بین هارون و موسی هست. پس رسول خدا چون مقامش خیلی بلند هست، امیرالمؤمنین علیه السلام هم مقامش از هارون و از موسی خیلی بلندتر. علی کل حال عصمت که ثابت شد، خیلی از مقامات ثابت میشه، از جمله امامت که حالا بعدش هم، حالا من میگم که امامت رو ما از طریق دیگر هم ثابت می‌کنیم. روشن بازی بر وقتی عاشق عمل فاز بالفاز ما بالحوائج